وجه تمایز قسمت فیزیوتراپی این مجموعه با بقیه فیزیوتراپی شاید این باشه که اصل کار بر تمرین درمانی یا اکسرسایز و منوال تراپی. در قسمت فیزیوتراپی درمان غیر تهاجمی بیماری مسکولو اسکلتال انجام میدیم. یعنی بیماری که مربوط به اختلال سیستم مسکولو اسکلتاله. حالا چه عضلانی چه بیماری های مربوط به دیسک، چه بیماری ارتوپدی مثل آرتروز یا مواردی تاندونیت شانه یا موارد دیگه. و از این جهت خیلی مهمه که میتونه از جراحی خیلی جلوگیری بشه و هم از لحاظ هزینه برای بیمار چه از عوارض بعدی جراحی خیلی به نفع بیمار میتونه باشه. ما اینجا موارد خیلی داشتیم، مثلا حتی یه مورد داشتیم وقت عملم گرفته بود برای دیسک کمر، به دلایلی انجام نداد عملو، به این مرکز مراجعه کرد و الانم بعد حدودی شاید 20 خیلی الان راحته، همه کار روزانش میتونه انجام بده، پیاده روی میتونه حتی انجام بده به مدتی طولانی و زندگی روتینش هم انجام میده و بدون هیچ عوارض جانبی عمل جراحی یا عوارض دیگه.